پس از این جدایی بود که من با اجرای یکی از تصمیماتی که برای آینده فائقه گرفته بودم در پرورش او به عنوان یک هنرمند خردسال و با استعداد همت گماشتم که باید بگویم اجرای همین تصمیم من بود که باعث شکوفا شدن غنچه با استعدادی به نام گوگوش گردید که اکنون برای خود گلی زیبا و تحسین برانگیز شده است. اما اینکه کی، کجا و چگونه گوگوش برای اولین بار روی صحنه رفت و برنامه اجرا کرد و چه عاملی باعث آن شد که نام او بر سر زبانها بیفتد ماجرای جالب دارد که من همکنون آن را برای شما بازگو می کنم. صابر در حالی که به تصویر زیبایی از گوگوش که روی دیوار سالن پذیرایی منزلش نصب شده چشم دوخته است در ادامه گفته‌های خود اضافه می کند: پس از آن که برای دومین بار از مادر گوگوش جدا شدم، با قراردادی که برای اجرای عملیات آکروبات و برنامه‌های کمدی با کافه کاف بستم، در آنجا مشغول کار شدم. در طبقه بالای این کافه هتلی با نام همان کافه قرار داشت. من برای اینکه دخترم را نزد این و آن به امانت نگذارم، یکی از اتاقهای آن هتل را اجاره کردم و به اتفاق دخترم فائقه در آنجا سکونت اختیار کردیم. به این ترتیب در تمامی ساعات روز در کنار دخترم بودم و از او مواظبت می‌کردم و شبها که ناگزیر بودم برای اجرای برنامه به طبقه پایین و روی سن بروم، به ناچار و برای آنکه فائقه در اتاق هتل تنها نماند، او را هم با خود به پایین و پشت سن کافه می بردم و چون دختر شیرین زبانی بود، همه هنرمندانی که در آن کافه کار می کردند او را دوست داشتند و در تمامی دقایقی که من روی سن برنامه اجرا می کردم نمی گذاشتند به او بد بگذرد. شدت علاقه من به دخترم به حدی بود که نمی خواستم لحظه ای از من دور باشد. به همین جهت کم کم ضمن اجرای عملیات آکروباتی و برنامه‌های کمدی یک صندلی روی سن کافه می گذاشتم و فائقه را روی آن می نشاندم و بدین ترتیب علاوه بر آن که من دخترم را زیر نظر داشتم، او هم سرگرم تماشای برنامه من می شد و حوصله‌اش سر نمی رفت. همانطور که گفتم تمام هنرمندان آن کافه فائقه را دوست داشتند و او هم که با آنها انس و الفتی پیدا کرده بود، با همان کنجکاوی کودکانه اظهار علاقه می کرد که برنامه‌های آنها را هم تماشا کند و چون من علاقه شدیدی به برآوردن خواستهای دخترم داشتم، موافقت کردم که از آن پس فائقه بعد از تماشای برنامه من در کنار من و روی همان صندلی که برایش تهیه کرده بودم بنشیند و برنامه سایر هنرمندان را اعم از خواننده و رقاصه تماشا کند و این شاید اولین قدمی بود که من ناخودآگاه در راه شکوفا شدن استعداد پنهانی و شگرف دخترم فائقه برداشتم. هرچی ابر دنیاست خونه داره تو چشاش، اون که ناچاره بخنده اما گریه از خنده هاش، اون که تو شهرش غریبه با یه عالم آشنا، هیچ کدوم باور نکردن غربت تلخ صداش، اون منم اون منم اون منم، بغضمو تو گلو میشکنم، اون منم اون منم اون منم، بغضمو تو گلو میشکنم،
در حدود 1 ماه از اولین شبی که به فائقه اجازه دادم برنامه سایر هنرمندان آن کافه را تماشا کند می‌گذشت که شبی پس از آن که برنامه‌های کافه تمام شد و من و فائقه به اتاق خودمان در طبقه بالا رفتیم، من برای شستن دست و صورت از اتاق خارج شدم و چند دقیقه دخترم را تنها گذاشتم. پس از انجام کارم، قبل از آن که به در اتاق برسم و وارد آن بشوم، صدای فائقه را شنیدم که با همان لهجه شیرین و کودکانه خودش سرگرم خواندن یکی از ترانه‌های معروف آن زمان خانم پوران بود که همه شب به وسیله یکی از خوانندگان کافه تقلید میشد. ترانه معروف رفتی و نگفتی دور از تو با غمت چه کنم. رفتی و نگفتی دور از تو با غمت چه کنم، سیل اشک هجرانت آفت می کند زبانم، عشقت گناه من این دل گواه من، سوزد جان در هجران ای گل من، جز خون دل کی شده ها دل من، با دوری چون سازم من، با دوری چون سازم من. و من همان موقع متوجه شدم که فائقه این ترانه را که آن موقع ترانه روز بود ضمن تماشای برنامه خواننده‌ای که آن را در کافه خوانده یاد گرفته است. و جالب آن که فائقه پس از خواندن این ترانه بلافاصله خواندن ترانه دیگری را شروع کرد که آن هم همه شب به وسیله یکی دیگر از خوانندگان کافه خوانده میشد. ترانه رعنا جان رعنا جان دادم دل به راحت از خانم دلکش که آن روزها سر زبان مردم کوچه و بازار بود. رعنا جان دادم دل به راحت تا دیدم رویت را رعنا جان رعنا جان سیاه شد روز من تا دیدم مویت را رعنا جان من عاشق تو معشوق من مجنون تو عاقل من دلخون تو غافل رعنا جان نکته جالبی را که نباید ناگفته بگذارم این است که آن شب فائقه در حالی که داخل رخت خواب دراز کشیده و لحاف را روی خودش انداخته بود این ترانه ها میخواند و همین که من وارد اتاق شدم فوراً از خجالت چهرهش را زیر لحاف پنهان کرد. من در آن لحظه بزرگترین شادی های دنیا را در وجود خودم حس کردم، چون متوجه شدم فائقه از استعدادی برخوردار است که من تا کنون از آن بی اطلاع بودم. بغزمو تو گلو میشکنم، اون من بغزمو تو گلو میشکنم، اون منم بغزمو تو گلو